33 روشنه؟ صفحه 33. صفحه 33 میگه اگر فرض اولمون که استدی بود، اگر فرض اولمون نقص بشه چه اتفاقی میفته؟ به جای اینکه اینجا باشه حرکت میکنه به سمت جایی که این داره. ببین ما تا الان 2 تا جسم رو هم بود. اگه جسم حرکت کنه چی؟ مرکز میاد به این سمت. عکس نشون داره میده. عکس واسه خودتون در بیارید. میره به سمت اگزیت. میفهمی؟ نقطه میبینی داره میره بالا. این فقط داره اینو به شما میگه. و خدمت شما بگم متن رو بخونید که چه اتفاقی داره میفته. متن رو یه دور بخونید. و قسمت آخر و مهمترین قسمت لوبریکنت. میدونید چیه؟ لوبریکنت 3 تا حالت داره. لوبریکنت اینو یادتون باشه. لوبریکنت در قسمت اول ما 2 تا ماده که رو همن کانتکتن چه اتفاقی میفته؟ رو هم یه چیزی بچه‌ها CLC تمام. فریکشن خیلی شنیدیم. فریکشن چیه؟ یک نیروی فریکشنه. اوکی؟ که در جهت موومنت قرار میگیره. ثمرش چی میشه؟ لاس انرژی رو چون هی داره انرژی ما رو هدر میده و احتمال زیادی هیت و کلا چیز نگاتیویه. اوکی؟ فریکشن یک نیروه، لاس آف انرژی رو لاس میده و بعدش هیت تولید میکنه. حالا فریکشن واسه اینکه بره وقتی 2 تا چیزی رو هم، اکثرا فریکشن به چه دلیله؟ 2 تا ماده اگه رو هم کانتکت اتفاق بیفته فریکشن ایجاد میشه. ما تو قبلی فکر کردیم گفتیم فریکشن، اصلا حرفی از فریکشن زدیم ولی فریکشن داشت نقش بازی میکرد. حالا مهم نیست، میخوام به اینجا برسم. فریکشن رو بخوای از بین ببری بعد از چی استفاده کنی؟ لوبریکنت. چیکار میکنه لوبریکنت؟ میاد بین 2 تا لایه قرار میگیره. خب اینجا میاد بین 2 تا لایه قرار میگیره و نمیذاره کانتکت اتفاق بیفته. بنابراین 3 تا رژیم داریم. رژیماشو میدونید جدی؟ خوندید؟ توی 3 تا درسمون هست. سرفیس هست. درس CNC داشتیم. درس ساسینم آقا راجبه 3 تا حالته. ببین باوندری یادت باشه، میکسینگ، هیدرودینامیک یا فول یادت باشه. باوندری آره دیگه، باوندری، میکس، اون یکی بهش میگن هیدرو، فول، فلوید. نترس چیزی نیست، فقط همینه. باوندری وقتی سرعت کمه یا لود زیاده، وقتی سرعت کمه یا لود خیلی زیاده بهش میگن باوندری. تو رژیم باوندری هستیم. چه اتفاقی میفته؟ فریکشن کوئفیشینت آف فریکشن کوف خیلی بالاه. یعنی چی؟ یعنی فریکشن داریم. وقتی سرعت هول و هوش خوب میشه، پی هم خوب میشه، میریم تو میکس، ام میاد پایین کوئفیشینت. وقتی که سرعت خیلی زیاد باشه یا نیرو کم باشه، خب لوبریکن میتونه راحت این 2 تا رو از هم جدا کنه. پس کوئفیشینت نزدیک 0 میشه، یعنی انگار در تماس نیستن. پس وقتی شما یه لوبریکنت بین چی شد؟ 2 تا جسم وقتی رو همن فریکشن دارن. فریکشن یعنی چی؟ یعنی اصطکاک دارن. اصطکاک رو می‌خوایم از هم ببریم. چیکار می‌کنیم؟ لوبریکن می‌ریزیم. ولی لوبریکن همیشه نمی‌تونه اینا رو از هم جدا. اصلا دلیلش چیه؟ می‌خوایم جدا کنیم سطح از هم. ولی همیشه نمی‌تونه اینا رو از هم جدا کنه. چون 3 تا رژیم داره. اگر سرعت کم باشه، اما اولش که می‌خوای حرکت کنی و فشار زیاده، بهش میگم باوندری. متأسفانه فریکشن خیلی زیادی داریم وقتی داره شروع میکنه. وقتی اوکی میشه سرعت، هم فشار داره برداشته میشه، هم سرعت خوب میشه، میشیم تو قسمت میکس، یعنی بین باوندری. پایینی زمانی که سرعت اینقدر زیاد شده، نیرو هم دیگه داره از بین میره، پس یعنی حسابی از هم جدا شدن. میشه چی؟ قسمت فول یا هیدرودینامیک یا یه چیز دیگه هم فلوید. این دیگه کوف 0 شده. تا اینجا اوکیه؟ حالا میخوام به اینجا برسم. طبق این صحبت که زده شده،
ما تا الان میگفتیم تو اینی که رسم کردیم، اینا که اوکی، اینا اینجا رو پر کن. اینو یادتونه از سمت سطح میاد تو زیاد میشه، اوکیه؟ به ماکس میرسه. این زمانی که میو صفره، ها گفتیم فریکشن وجود نداره. یکی از اسامپشن هایی بود که میشه سومی اسامپشنمون. اینجا صحبت نکرد، ولی سومی اسامپشن این بود که فریکشنی داخل سطح نیست. فریکشن رو در نظر نگرفتیم چون یه نیروی تولید میکنه و اون نیرو همه اینا رو به هم میریزه. اوکی؟ این وقتی میو صفره شبیه کدوم یک از این ستاه؟ شبیه باوندریه یا میکس یا هیدروه؟ شبیه هیدروه. هیدرو زمانی بود گفتم از باوندری شروع میشه که کوف زیاده، خوب میشه بعد صفر میشه. پس زمانی که ما لوبریکنت استفاده میکنیم اگر در قسمت هیدرو باشیم همین شکلی میشه، همون تماس. اوکی؟ ولی اگر میو ما برسه اینجا نوشته داینامیک کاندیشن باشه که وقتی داینامیک وقتی حرکت میکنه فریکشن ایجاد میشه. اگر بریم تو میکسینگ تغییری که ایجاد میکنه اینجا اومده میگه یه کوچولو این به سمت سطح یکم به سطح شیر ایجاد میشه، اینجوری میشه، میبینی؟ و توی باوندری یعنی شروع وقتی سرعت خیلی کمه یا نیرو زیاده، این تیکه مهمه. شیر باز شیر کجاست؟ شیر باز زیر سرفیسه، زیر سرفیس، ساب سرفیسه. ولی توی باوندری رژیم لوبریکنت زمانی که فریکشن داریم تو باوندری یعنی چی؟ یعنی میومون یا همون کوف آف فریکشنمون بیشتر از 25 صدم باشه. اگر این اتفاق باشه شیر دیگه اینجا نیست، میاد روی سطح. یعنی چی؟ اوورویو تمام. ما صحبت کردیم کانتاکت مکانیزم دو تا چیز رو هم بوده، فشار آوردن رو هم باعث شده یه شیر اتفاق بیفته. این شیر جاش خیلی مهم بود با اندازش. گفتم خب فهمیدیم ساب سرفیسه. بعد از اون گفتیم میخوایم ببینیم حالا پلاستیک الاستیک و ایناش چیه. گفتم ماده مهمه. ماده‌ای که داریم اگر بتونه تو کل نواحی بیشتر از کل شیر باشه الاستیک دفورمیشن رخ میده. اگر در ناحیه‌ای قطعش کنه فقط اون ناحیه که احتمالاً اینجا هست پلاستیک دفورمیشن رخ میده. اگه کلش رو زیر سوال ببره تو کل پلاستیک دفورمیشن رخ میده. اگر فرجایل باشه که گفتم یه تیکه میشکنه، مهم نیست. تو تمام این حالت‌ها فریکشن نداشتیم. چرا؟ چون استدی بود. وقتی شروع میکنه به حرکت میخوای، ما همه اینا دو تا چیزی که رو هم بودن داشتیم. کلا چی داریم؟ یا لاین یا پوینت، دو تا چیزی که رو همه. وقتی که شروع میخواد به حرکت کنه بحث فریکشن میاد جلو. حالا وقتی فریکشن میخواد بیاد جلو ما اکثرا از لوبریکنت استفاده میکنیم. لوبریکنت سه تا چی داره؟ سه تا رژیم داره. رژیم اولش چیه؟ باوندری، میکس و فول. فول بهترین حالته، میکس میاد، باوندری بدترینه. لوبریکنت وقتی استفاده میکنی سه تا حالت داره. آره برای که سطح ما حالا دیگه در حرکته، بدون شک تو حرکت چیکار میکنن؟ لوبریکنت میریزن که فریکشن نباشه. ولی متاسفانه با لوبریکنت تو نمیتونی بگی همیشه فریکشن ندارم. داری سه تا سطح. یک، باوندری بالاترین رو داری، زمانی که میخوان شروع کنه، سرعت کمه، نیرو زیاده. میکس که یه سرعت خوب شده، وقتی که سرعت داره زیاد میشه دیگه روغنه داره این دوتا رو از هم جدا میکنه. پس توی فول کوف آف فریکشنمون چنده؟ صفره. چرا صفره؟ چون فریکشن نزدیک صفر نداریم. تمام حرفایی که تا قبل واسط کشیدم یادت نمیگفتم میو صفره؟ همون اگر ببین این استاتیک بود. من میخوام بگم آقا اگر رفتیم استاتیک شد داینامیک رو سه بخش کردم. یه بخشش کردم فول فلوید. گفتم فول فلوید همینه. حالا میام عقب. میکس یکم فریکشن اضافه میشه. اب نداره همونه، یکم این به این سمت میاد. ولی اگه تو قسمت باوندری بودم یا دو تا سطح من روی هم دیگه فریکشن داشتن و داشتن حرکت میکردن، شیر دیگه اون زیر نیست، روی کانکلوژن
ماکسش. کانکلوژن در حالت استدی دو تا چیزی که بر هم تماس دارن، چه پوینت چه لاین چه کانفورمال چه نان کانفورمال، ماکس کامپرشن روی سطح، ماکس شیر ساب سرفیس. اگر داینامیک باشه، اگر فریکشن داشته باشیم، داینامیکه یعنی فریکشن داریم، میاد روی سطح، مگر اینکه لوبریکنت داشته باشیم و در فیز یا رژیم فول لوبریکنت باشیم. چرا فول لوبریکنت مثل همون استدی میشه، جدا شده. درسته در این حالت داینامیکیم، استدی نیستیم، ولی با قبلی هیچ فرقی نداره. آقا فصل 3 و مهمترین فصل بسته شد و تا اینجا فریکشن رو خدمت شما گفتم، همه یاد گرفتیم و میخوایم تو این قسمت کوتاه ویه رو بگیم و خلاصه سریعا ببندیم، که چون به نظر من سخت‌ترین قسمت این تیکه‌اش بود که هیچ توضیح کاملی نبود.